جی سلام، امیدواریم صحت و سلامت باشیم. حنیفه هستم از مکتب رویای بزرگ معلم ریاضی شما. درس جدید ما درس نوم است، درس شروع میکنیم با هم. کارهای خانگیتان امیدوارستم انجام داده باشین. کارهای خانگیتان میبینیم، بعدا درس های جدید خود با شما شروع میکنیم. قبلا بر شما تکرار کرده بودم، ما شما در جمع کردن زمانی که اشیاء را با هم جمع میکنیم از کدام علامه ها استفاده کردیم؟ از علامه جمع. زمانی که کم میکنیم از کدام علامه استفاده کردیم؟ علامه منفی. زمانی که جمع و منفی را با هم یا جمع میکنیم یا منفی میکنیم، حاصلش وقتی که حساب میکنیم چی میگیریم؟ مساوی. یعنی اینجا میگیریم که دو جمع دو مساوی میشه و چار، یا نو منفی پنج مساوی میشه و چار. یعنی از دو پنج کم کردیم باقی میمانه چار. باقی مانده یعنی باقی ماندهش هم امرای مساوی نشان میدیم، یا جمع هم حاصلش هم امرای مساوی نشان میدیم که حاصل ما چند شد و باقی مانده ما چند ماند. باز هم با تکرار درس های گذشته، باز هم ما و شما علامه های جمع و منفی را کار میکنیم. بالا ببینین، یک جمع هشت کرده نو شده، و سه را جمع شش بکنیم چی میشه؟ نو. هفت داریم، هفتم که دو سرش اضافه بکنیم چند میشه؟ نو. همیشه یک چیز شاگردای عزیز بیاد داشته باشین، ما در هر درسی رو تکرار میکنم به خاطری که دیاد شما بانه از پیش شما اشتباه نشه، فراموش نکنید. جمع کردن یعنی با هم یک جا کردن، سر یک شعی یا یک چیز دیگه ای رو اضافه کردن، یعنی با هم یک جا کردن. اگر یک داشته باشیم سرش هشت اضافه بکنیم میشه نو. اگر شش دانه سب داشته باشیم سر سرش اضافه بکنیم من بشه نو. اگر سه دانه سب داشته باشیم شش دانه اضافه بکنیم یعنی امروش جمع کنیم هم میشه نو. همچنان امیتو هفت، هفت افغانی داریم دو افغانی سرش اضافه میکنیم هم میشه نو. اگر دو افغانی داشته باشیم هفت افغانی رو با هم سرش اضافه بکنیم میشه نو. در این قسمت شما متوجه شدیم که ما تمام علامه های چی رو کار میکنیم؟ جمع. باز هم شش داریم، شش جمع سه میکنیم میشه نو. دو رو جمع هفت میکنیم، یعنی دو عدد هفت عدد دیگر که سرش اضافه بکنیم چند میشه؟ نو. پنج داریم، پنج جمع چهار هم میشه نو. در این قسمت ببینید بالا خوب متوجه باشید، زمانی که گفتیم عمودی حل میکنیم افقی این رقم است، عمودی هم به این شکل است که حل میکنیم. عدد شش بالا، عدد دو پایین، شش جمع دو هشت، مثل که در اینجا پیشتر بر شما نشان داد. باز هم اگر دو داشته باشیم که شش سرش اضافه کنیم هم میشه چند؟ هشت. اگر شش هم داشته باشیم دو اضافه کنیم هم هشت. اگر دو داشته باشیم شش سرش اضافه کنیم هم میشه هشت. مثل اینکه پنج بردیم بالا، چهار آوردیم پایین، چهار جمع پنج کردیم یعنی عمودی شد نو. اینجا باز هم اگر چهار بالا باشه یا پنج پایین باشه فرق نمیکنه، حاصل جمع ما و شما همون عددی که به دست میاد یعنی نو. در این قسمت هم هشت جمع یکم میشه نو و یک جمع هشتم میشه نو. دو جمع هفت جمع دو هم میشه نو و دو جمع هفتم میشه نو. سه جمع ششم نو، شش جمع سه هم میشه نو. یعنی در حاصل جمع ما کدوم تفاوتی یا فرقی ایجاد نمیشه، عدد عینی عدد است. اگر از بالا به پایین عدد داره جایش تغییر بدیم هیچ فرقی در حاصل جمع نمیاد. ما مثلا پنج آوردیم بالا نشته کردیم، سه رو به پایین آوردیم، هر دوش با هم جمع کردیم شد هشت. حالا سه رو میبریم بالا و پنج میاریم پایین، هم حاصلش چند میشه؟ هشت. کدام فرقی نمیکنه. شش بالا بردیم و دو رو آوردیم پایین، باز هم با هم جمع کردیم شد هشت. و اینجا دور بردیم بالا آوردیم شش پایین،
جمع کردیم. هشت فرقی در حاصل جمعش وجود نداشت. یعنی کدام فرقی نامد. در اینجا شما علامه های جمع و منفی را متوجه باشین. زیادتر باز هم سر جمع کار میکنیم، منفی نیست. در جدول نشان داده. شما را توسط جدول، مثلا در بالا عدد داده شده، در پایین دو عدد داده شده و دیگه خانه خالی است. شما اینجا با عدد داده شده عدد را پیدا میکنین، جمع کنین که حاصل شده 9. حاصل عدد را که شما اینجا پیدا میکنین با بالا ها جمع میکنین، کدام حاصل جمع بیتر؟ حاصل 9 را. متوجه باشین اینجا 9 را داده، مثلا بالا 8 داده، پایین 1، 1 و 8 9. 7 است 7 و 2 9. 6 است 6. کدام عدد با 6 جمع کنیم که 9 را بده؟ طبعا 3. 5 داریم، با 5 کدام عدد جمع میکنیم که 9 را بده؟ 4. با کدام عدد، یعنی میتونیم که جمع کنیم امرای 4 بازم شوه 9. چی بود؟ 5. با عدد 3 کدام عدد جمع کنیم که 9 شوه؟ 6. با کدام عدد، یعنی با اضافه کردن کدام عدد سر 2 ما میتونیم 9 رو تکمیل کنیم؟ طبعاً که 7. یک چیز دیگر متوجه باشین اینجا، از چپ به راست و از راست به چپ خوب متوجه باشید. از اینجا از دو شروع شده. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. خوب متوجه باشید. سعی کنین از راست به چپ و چپ به راست. از دو شروع شده. اینجا عدد شما میاد تا 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. شما یه عدد را پیدا کردین، با عدد بالایی جمع کردین، حاصل جمع شما شد 9. در این قسمت هم متوجه باشین، شما باز هم در بالا عدد تا داده شده، با این عدد شما عدد پایین در خانه خالی ها اضافه میکنین که با عدد بالایی جمع کنیم و حاصل جمع ما شود 8. اینجا عدد یک داشتیم و 7 امرش جمع کردیم، چند شد؟ 8. 2 داده شده بود، با 2 کدام عدد جمع کردیم که شد 8؟ 6. با 3 کدام عدد جمع کنیم که 8 شود؟ 5. با 4 کدام عدد جمع کنیم که 8 شود؟ 4. یعنی 4 داریم، 4 دیگر اضافه کنیم میشه 8. با 5 کدام عدد جمع کنیم که شود 8؟ طبعاً 3. با 6 کدام عدد جمع کنیم که 8 شود؟ 2. با 7 کدام عدد جمع کنیم که شود 8؟ یعنی 1. باز هم چپ و راستش خوب دقیق ببینیم. 8 بوده نه؟ اینجا 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7، یعنی پشت به پشت آمده که شد 8. باز هم 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 و ختم 6. از راست به چپ و چپ به راست خوب دقیق بشه. در خانه خالی یا جدول های پایین هم ما و شما عین عددتا رو داریم. اینجا بالا عدد داده شده، عدد تا کلش داده شده. شما در این خانه خالی هایی که میبینید، در این خانه خالی عدد رو با این عدد ها اضافه میکنین که حاصل جمع های پایین نمیده. و جایی که خانه خالی هایی که در پایین خانه خالی هست، شما این دو عدد ها از بالا با هم جمع میکنین و حاصل شده این دو خانه خالی پایین نشته میکنین. 5 و 3 و 5 شده 8. 5 جمع کدام عدد شده که 9 شده؟ 4. آفرین. 2 رو جمع کدام عدد کنیم که 7 شده؟ 5. یک جمع چی میکنیم؟ پیشتر براتون گفتم، حالی شما این 7 و 1 با هم جمع میکنین، حاصل جمع نشته میکنین. یک جمع 7 مساوی به 8. 3 رو جمع کدام عدد کنیم که 9 شده؟ 6. 6 3 9. باز هم 4 را جمع 3 میکنیم، کدام عدد بر ما و شما میتن؟ 7. اینجا معنی چیز است. 5 جمع 4 شده 9. 6 جمع 3 باز هم 9.
شش و دو هشت، یک جمع شش هفت، هفت جمع یک هشت، پنج جمع سه هشت، چهار جمع دو شش، چهار جمع دو شش. در این قسمت هم یک جمع یک دو، یک جمع دو سه. متوجه باشین اینجا تا آخر یک عدد یک داده شده، علامه جمع داده شده، باز عدد تا متفاوت شده، فرق کرده تا هشت و علامه های مساوی. شما عمودی با هم چی میکنید؟ افقی با هم جمع میکنید. یک و یک دو، دو یک سه، یک جمع سه چهار، یک جمع چهار پنج، یک جمع پنج شش، یک جمع هفت و شش هفت، یک جمع هفت هشت و یک جمع هشت نو. ببینید اعداد ما شما یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو. ما شما اعداد از یک تا نو خوانده بودیم. دو جمع دو چهار، باز دو جمع دو چهار، سه و دو، سه را که جمع دو کنیم پنج، دو جمع چهار شش، دو جمع پنج هفت، دو جمع شش هشت، دو جمع هفت میشه نه. تا نور ما شما خونده بودیم. خوب دقیق متوجه بشیم. سه و سه شش، سه و چهار هفت، سه جمع پنج هشت، سه جمع شش نو، چهار جمع چهار هشت، چهار جمع پنج نو. یک چیز دیگر متوجه باشین شاگردای عزیز که در اینجا از یک شروع شده، یعنی یک بر شما داده که شما جمع کنین با عداد که تا اینجا تا نو تکمیل شد، باز هم دور داده که با عداد جمع کنین تا نو را، یعنی هر حاصل بیای پنج، چهار، پنج، شش، هفت، هشت و آخرش عدد نو که شما خواندیم. باز هم سه بوده، باز هم چهار. دیدین که اعداد با هم همگیره جمع کردیم و حاصل جمع همه به دست آمد. در اینجا چون درس ها تکرار است، درس بعدی ما شما باز فرق میکنه، از اعداد زیادتر شروع میکنیم. اینجا شما متوجه باشین شاگرد عزیز، شما در پایین شکل ها رو میبینید، شکل ها رو با هم مقایسه میکنید، یعنی با مو علامت های خرد و بزرگ. ما شما خوانده بودیم، اگر یاد شما باشه علامه خرد و بزرگ ما شما در درس های اول و درس دوم و سوم خود تکرار کردیم، علامه خرد، علامه بزرگ. مثلا علامه خرد و بزرگ ما شما کار کرد. اینجا ببینید مقایسه بکنید، چند دانه ناک دارین؟ شش. شش ناک یک سمت دارین، پنج ناک در یک سمت. شما مقایسه میکنین اینجا، یعنی فرق قائل میشین، میبینین که شش زیاد است یا پنج. طبعا که شش از پنج کرده بزرگتر است یا زیادتر است، علامه بزرگ طرف شش میره. اینجا ببینین توپ داریم، توپ ها رو یک جای جمع کردین، چند دانه است اینجا؟ در اینجا چهار دانه توپ داریم، نشته میکنین چهار. در اینجا یک، دو، سه، چهار، پنج، شش و هفت. کدامش زیادتر است؟ هفت بزرگتر است چهار. اینه میساب میکنین یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت. اینجا عدد هفت خوده نشته میکنین، یک، دو، سه، چهار، پنج، شش. یعنی باز هم شش کمتر است یا کوچکتر است از هفت، هفت بزرگتر است از شش. شما اینجا مقایسه کردین که در یک طرف هفت تانه توب دارین، در یک طرف شش تانه توب دارین، فهمیدین که هفت بزرگتر است از شش یا هفت زیادتر است از شش، علامه را طرف هفت میگیریم. در اینجا سه دانه مستطیل در یک طرف داریم، یک شکلی حساب بکنیم، سه دانه یک طرف داریم، یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نو. شما اینجا اعداد نوشته میکنید، چند دانه اینجا داریم؟ سه. اینجا چند تا داریم؟ نو. بناهن سه کوچکتر است از نو، یعنی سه کمتر است از نو،
نو بزرگتر است از سه. یعنی نو زیادتر است از سه. باز هم مقایسه ناک. چند دانه ناک اینجا داریم؟ حساب کنیم. شش. آفرین. در این قسمت چند دانه ناک داریم؟ چند دانه؟ نو. آفرین. بازم میشماریم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نو. این حالی متوجه یک گفت باشین که نو بزرگتر است از شش. شش کوچکتر است از نو. در اینجا برگ داریم. پنج دانه برگ در یک سمت داریم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نو. نو برگ در یک سمت دیگه داریم. ببینین علامت بزرگ طرف نو است. چرا؟ به خاطر که نو بزرگتر است. پنج است و پنج کوچکتر است. نو. در اینجا شما ببینین مقایسه کنین. شش بزرگ است یا پنج؟ طبعا که شش. یعنی علامه ما طرف شش میشه. هشت بزرگ است یا شش؟ بازم هشت. یعنی شش کوچکتر از هشت. اینجا میبینیم هشت بزرگتر است از هفت. هفت کوچکتر است هشت. چهار کمتر است یا کوچکتر است از هشت. هشت بزرگتر است از چهار. نو با نو چی است؟ مساوی. علامه مساوی. یعنی نه کم است نه زیاد. اینجا میبینیم که چهار و شش. چهار کوچکتر است از شش. هفت کوچکتر است از هشت. هفت بزرگتر است از سه و سه کوچکتر است از هفت. هشت بزرگتر است از پنج. یعنی هشت زیادتر است از پنج. اینجا و از دو طرف ما هشت است. هشت به هشت چی میشه با هم؟ مثلا اینجا ما داریم شش و داریم هفت. هفت بزرگ است یا شش؟ طبعا که هفت بزرگتر است از شش. یعنی هفت زیادتر است از شش. تا اینجا داریم نو و هشت. طبعا که نو زیادتر است از هشت. نو بزرگتر است. علامه را ماندیم طرف بزرگ طرف نو و کوچکم طرف هشت. دوستای عزیز و نازنین درسی ما همینجا به پایان رسید. از توجه همگی شما تشکر. امیدوار هستیم درسایتان منظم بخونین، درس را تکرار بکنین، کارهای خانگیتان انجام بدین. تا درس بعدی خداوند یار و مددگار شما.